ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پاسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرالی. شنوندگان عزیز، در بخش پیشین از سلسله داستان‌های شاهنامه ما به خواندن داستان نوذر شروع کردیم. نوذر بعد از 120 سال پادشاهی پدرش منوچهر بر تخت شاهی نشست و 7 سال این تخت را به عهده داشت. اما او از راه پدر بازگشت و دلش بنده گنج و دینار شد و از این مردم به داد آمدند، جوش و خروش بنیاد کردند. از این هنگامه ها شهریار بیدادگر به واهمه افتاد و به سام نامه فرستاد. نامه چون به سام نیرم رسید، آهی از جگر کشید و هنگام بانگ خروس لشکری سفاراسته کرد از گرگسار. چون لشکر به نزدیک ایران رسید، همه پیش سام دلیر پیاده شدند و از بیدادها و کردارهای نوذر که راه پدر را گم کرده بود دم زدند و از سام خواستند تا او به تخت ایران باز نشیند. سام این درخواست را نپذیرفت و سوگندها خورد که نوذر را پندها خواهد داد. بر اثر این سوگند سام نزد نوذر آمد. نوذر به دیدار سام بزمی آراست. 1 هفته را با رود و می به سر بردند و سام به نوذر در پندها را گشاد. پندهای سام نوذر را خوش آمدند و سام سوی مازندران ره گرفت. در این میان منوچهر با جهان آبوگیل پدرود گفت و سالار توران پشنگ خواست به ایران به جنگ آید با این ادعا که شایسته جنگ شیران منم، هماورد سالار ایران منم. پس از این ادعا افراسیاب از پیش پشنگ با دلی پرکینه و سری پرشتاب برگشت و 2 سالار با نام شماساس و خزروان را برگزید و سوی زابلستان راهی کرد. در این هنگام خبر رسید که سام نریمان بمرد و از این خبر افراسیاب سخت شادان شد و لشکری آراست که مثل مور و ملخ بیابان را گرفته بود. با نوذر هم 140,000 جنگی سواران بودند. در این میان ترکی با نام بارمان نزد سالار توران سپاه دعوای جنگ کرد. از لشکر نوذر خباد پیر به آوردگاه مثل پیل مست رسید، اما بارمان خشتی بر سورین قباد زد و او از اسب نگونسار شد. چون قباد کشته شد، قارن رزمجوی به جنگ در آمد. میان آنها کارزاری در گرفت که گفتی زمین می جنبید. چون شام رسید، قارن سپاه را پیش دهستان آورد
و خود به پرده سرای نوذر آمد. از مرگ برادر ناله کرد. نوذر او را تسلی داد. و اکنون بشنوید دنباله داستان را، بلکه دنباله جنگ افراسیاب با نوذر را. گویندگان: گلنسا زمانی، بازار صابر، شمس‌الدین نورالدین و بیرنگی کهدامنی. رزم افراسیاب با نوذر. رده برکشیدند ایرانیان، چنان چون بود ساز جنگ کیان. چو شب پرنیان شد سیه کرد چاک، منور شد از پرتو هور خاک. شه انجم از پرده لاجورد، یکی شعله انگیخت از زر زرد. چو افراسیاب آن سپه را بدید، بیامد برابر صفی برکشید. چنان شد ز گرد سواران جهان، که خورشید شد گفتی اندر نهان. دهاده برآمد ز هر دو گروه، بیابان نبد هیچ پیدا ز کوه. بدانسان سپه در هم آویختند، چو رود روان خون همی ریختند. به هر سو که قارن شدی رزم خواه، فرو ریختی خون در آن رزمگاه. کجا خواستی گرد افراسیاب، همه خون شدی دشت چون رود آب. سرانجام نوذر ز قلب سپاه، بیامد به نزدیک او کینه خواه. چنان نیزه بر نیزه آویختند، سنان یک به دیگر برآمیختند. که بر هم نپیچد بر آن گونه مار، جهان را نبود این چنین یادگار. چنین تا شب تیره آمد به تنگ، بر او چیره شد دست پور پشنگ. از ایران سپه بیشتر خسته بود، وزان روی پیکار پیوسته بود. به بیچارگی روی برکاشتند، به هامون سراپرده بگذاشتند. دل نوذر از غم پر از درد بود، که تاجش ز اختر پر از گرد بود. چو از دشت بنشست آوای کوس، بفرمود تا پیش او رفت طوس. بشد طوس و گستهم با او به هم، لبان پر ز باد و روان پر ز غم. بگفتان که در دل مرا درد چیست، همی گفت چندی و چندی گریست. از اندرز فرخ پدر یاد کرد، پر از خون جگر لب پر از باد کرد. کجا گفته بودش ز ترکان و چین، سپاهی بیاید به ایران زمین. از ایشان تو را دل شود دردمند، بسی بر سپاه تو آید گزند. ز گفتار شاه آمد اکنون نشان، فراز آمدان روز گردن کشان. کس از نامه نامداران نخواند، که چندین سپه کس ز ترکان براند. شما را سوی پارس باید شدن، شبستان بیاوردن و آمدن. و از آنجا کشیدن سوی زاو کوه، بر آن کوه البرز بردن گروه. کنون سوی راه سپاهان شوید، و از این لشکر خیش پنهان روید. که از کارتان دل شکسته شوند، بر این خستگی نیز خسته شوند. ز تخم فریدون مگر یک دو تن،
برد جان از این بیشمار انجمن. ندانم که دیدار باشد جز این، یک امشب بکوشیم دست پسین. شب و روز دارید کارآگهان، بجویید هوشیار کار جهان. اگر لشکر از بد دهند آگهی، شود تیره این فر شاهنشهی. یکی را به خاک اندر آرد زمان، یکی با کلاه کیی شادمان. شما دل مدارید زین مستمند، که تا بود چنین بود ز چرخ بلند. تن کشته با مرده یکسان شود، تپد یک زمان پس تن آسان شود. بدادش مرین پندها چون سزید، پس آن دست شاهانه بیرون کشید. گرفت آن دو فرزند را در کنار، فرو ریخت آب از مژه شهریار. بشد طوس و گستهم و نوذر بماند، دل دردمندش به غم در نشاند. جنگ نوذر با افراسیاب بار سوم. از آن پس بیاسود لشکر دو روز، سه دیگر چو بفروخت گیتی فروز. نبود شاه را روزگاری درنگ، به بیچارگی کرد بایست جنگ. ابا لشکری نوذر افراسیاب، چو دریای جوشان برآورد تا. خروشیدن آمد ز پرده سرای، ابا ناله‌ای بوق و هندی درای. تبیره برآمد ز درگاه شاه، نهادند بر سر ز آهن کلاه. به پرده سرایی رد افراسیاب، کسی را سر اندر نیامد به خواب. همه شب همی لشکر آراستند، همان تیغ ژوپین بپیراستند. زمین کوه تا کوه جوشنوران، برفتند با گرزهای گران. نبود کوه پیدا نه ریگ و نه شخ، ز دریا به دریا کشیدند نخ. بیاراست قارن به قلب اندرون، که با شاه باشد سپه را ستون. چپی شاه گردی تلیمان بخواست، چو شاپوری نستوه بر دستی راست. ز شبگیر تا خور ز گنبد بگشت، نبود کوه پیدا نه هامون نه دشت. دلی تیغ گفتی ببالد همی، زمین زیری اسپان بنالد همی. چو شد نیزه ها بر زمین سایه دار، شکست اندر آمد سوی شهریار. چو آمد به بخت اندرون تیرگی، گرفتند ترکان بران چیرگی. بران سو که شاپوری نستوه بود، پراکنده شد هرچی انبوه بود. همی بود شاپور تا کشته شد، سری بخت ایرانیان گشته شد. بسی نامداران ایران سپاه، چی کشته چی خسته ابر رزمگاه. چو شاه و چو قارن چنان دید کار، که اختر نبود یار در کارزار. از انبوه ترکان پرخاش جوی، به سوی دهستان نهادند روی. دهستان گرفتند یکسر حصار، نه بسیار بود مر سپه را گذار. شب و روز بود بر گذرگاه جنگ، برآمد بر این نیز چندی درنگ. چو نوذر فرو هیشت پی در حصار، بر او بسته شد راه جنگی سوار.
سواران بیاراست افراسیاب، گسی کرد لشکر به هنگام خواب. یکی نامور ترک را کرد یاد، سپه بود کروخان ویسن نژاد. سوی پارس فرمود تا برکشید، براهی بیابان سرندر کشید. کزان سو بود ایرانیان را بنه، بجوید بنه مردمی بد بنه. چو قارن شنید آن که افراسیاب، گسی کرد لشکر به هنگام خواب. شد از رشک جوشان و دل کرد تنگ، بری نوذر آمد بسانی پلنگ. که توران شهان ناجوان مرد، نگه کن که با شاه ایران چی کرد. سوی روی پوشیدگانی سپاه فرستاد بیمر برا. شبستان ما گر به دست آورد، بر این نامداران شکست آورد. بننگ اندرون سر شود ناپدید، مرا سر سوی کوه باید کشید. به دستوری شاه پیروز بخت، بیتازم پسی ترکی بدخواه سخت. تو را خوردنی هست و آبی روان، سپاه بمیر از بریتون نوان. همی باش و دل را مکن هیچ تنگ، که آسان شود بر تو بر کار جنگ. بکن شیری آنجا که شیری سزد، که از شهریاران دلیری سزد. بدو گفت نوذر که این رای نیست، سپه را چتو لشکر آرای نیست. ز بهری بنه رفت گستهم و طوس، بدانگه که برخاست آواز کوس. بدین زودی اندر شبستان رسند، چنان چون سزد ساز ایشان کنند. رسیدند اندر شبستان فراز، یلان و بزرگان گردن فراز. نشستند بر خوان و می خواستند، زمان دل از غم بپیراستند. چو سرمست شد نوذری شهریار، به پرده درون رفت دل کینه دار. سواران ایران گوانی دلیر، ز درگه برون آمدن خیر خیر. پس آنگه سوی خان قارن شدند، همه دیده چون ابر بهمن شدند. سخن را فکندند هر گونه بون، بران بر نهادند یک سر سخون. که ما را سوی پارس باید کشید، نباید از این رای هیچ آرمید. چو پوشید رویان ایران سپاه، اسیران شوند از بدی کینه خواه. زن و زاده در بند ترکان شوند، ابی جنگ دل پر ز پیکان شوند. کی گیرد بدین دشت نیزه به دست، کی را باشد آرام و جایی نشست. چو شیدوش و کشواد و قارن به هم، زدند اندرین رای بر بیش و کم. چونی می گذشت از شبی دیر یاز، دلیران برفتن گرفتند ساز. همانگه بشد قارنی رزم زن، یکی لشکری برد با خویشتن. شبانگه رسیدند دل ناامید، بدان دیش که خواندندی آن را سپید. بدین روی دیژدار بود کژدهم، دلیران بیدار با او به هم. وزان روی دیژبار مان با سپاه، ابا پیل و گردان نشسته براه. کزو قارنی رزم زن خسته بود، به خونی برادر کمر بسته بود. بپوشید قارن سلیحی نبرد، چو بایست کاری سپه راست کرد. پسی او برفتند گردانی اوی، سوی پارس بنهاد یک بار روی. شد آگه از او بارمانی دلیر، به پیش اندر آمد به کردار شیر. چو قارن مرو را چنان تیز دید، به پیکار در گرد خونریز دید. برآویخت چون شیر با بارمان، سوی چاره جستن ندادش زمان. سبوک اندر آمد بر او برکشاد، ز یزدان فریاد رس کرد یاد. یکی نیزه زد بر کمربندی اوی، که بگسیست بنیاد و پیوندی اوی. نگون اندر آمد ز پشتی ستور، شده تیر از او چرخ تابنده هور.
سپه سر به سر دل شکسته شدند، همه یک ز دیگر گسسته شدند. سپه بود سوی پارس بنهاد روی، ابا نامور لشکری جنگجوی. گرفتار شدن نوذر به دست افراسیاب. چو بشنید نوذر که قارن برفت، دمان از پسش روی بنهاد تفت. همی تاخت که از روز بد بگذرد، سپهرش مگر زیر پی نسپرد. چو افراسیاب آگهی یافت زوی، که سوی بیابان نهاده است روی. سپه انجمن کرد و پویان برفت، چو شیر از پسش روی بنهاد تفت. چو تنگ اندر آمد پس شهریار، همش تاختن دید و هم کارزار. برانسان که آمد همی جست راه، که تا بی سر آرد سری با کلاه. شب تیره تا شد بلند آفتاب، همی گشت با نوذر افراسیاب. ز گرد دلیران جهان تار شد، سرانجام نوذر گرفتار شد. خود و نامداران 1200، تو گفتی کشان بر زمین جای نیست. بسی راه جستند و بگریختند، بدام بلا در بیاویختند. چنان لشکری را گرفته ببند، بیاورد با شهریار بلند. اگر با تو گردون نشیند براز، نیابی هم از گردش او جواز. همو تاج و تخت و بلندی دهد، همو تیرگی و نژندی دهد. به دشمن همی ماند و هم به دوست، از او مغز یابی گهی گاه پوست. که گیتی یکی نغز بازیگر است، که هر دم ورا بازی دیگر است. سرت گر بساید بر ابر سیاه، سرانجام خاک است از او جایگاه. و از آن پس بفرمود افراسیاب، که از غار و کوه و بیابان و آب. بجویید تا قارن رزم زن، رهایی نیابد از آن انجمن. چو بشنید کو پیش از این رفته بود، ز کار شبستان دل آشفته بود. از آن پس بفرمود افراسیاب، که تا بارمان راندند در شتاب. پس قارن رزم زن همچو شیر، بگیرد مرو را برآرد دلیر. بگفتند با بارمان او چه کرد، چگونه در آورد ز اسپش بگرد. غمی گشت از آن کار افراسیاب، بر او تلخ شد خورد و آرام و خواب. چنین گفت با ویسه نامور، که دل سخت گردان به مرگ پسر. کجا قارن کاوه جنگ آورد، پلنگ از شتابش درنگ آورد. تو را رفت باید ز بهر پسر، ابا لشکری ساخته پر هنر. کشته یافتن ویسه پسر خود را.
بشد ویسه سالار توران سپاه، ابا نامور لشکری رزم خواه. از آن پیشتر کو به قارن رسید، گرامیش را کشته افکنده دید. دلیران و گردان توران سپاه، وسیلیز با او فگنده برا. چو ویسه چنان دید غمناک شد، دلش گفتی از غم بدو چاک شد. ببارید از دیدگان آبی نر، پسی قارن اندر همی راند کرد. دوان گشته ویسه چو آبی روان، فتاده از او شور اندر جهان. ز ویسه به قارن رسید آگهی، که آمد به فیروزی و فرهی. سواران تازی سوی نیمروز، گسی کرد و خود رفت گیتی فروز. چو از پارس قارن به هامون رسید، ز دستی چپش گرد آمد پدید. ز گرد اندر آمد درفش سیاه، سپهدار ترکان و پیش سپاه. رده برکشیدند از هر دو رو، برفتند گردانی پرخاشجو. ز قلب سپاه ویسه آواز داد، که شد تاج و تخت بزرگی به باد. ز قنوج تا مرز کابلستان، همان نیز غزنین و زابلستان. هم از سر به سر پاک در چنگ ماست، بر ایوان ها نقشی اورنگ ماست. کجا یافت خواهی تو آرامگاه، از آن پس کجا شد گرفتار شاه. چنین داد پاسخ که من قارنم، گلیم اندر آبی روان افکنم. نه از بیم رفتم نه از گفتگوی، به سوی پسرت آمدم جنگ جو. چو از کین او دل بپرداختم، کنون کین و جنگی تو را خواستم. نمایم تو را هم یکی دست برد، چنان چون نمایند مردان گرد. برانگیختند دست ها را ز جای، برآمد خروشیدنی کرنای. برآمد چپ و راست گردی سپاه، نه روی هوا ماند روشن نه ماه. سبک یک به دیگر برآویختند، چو رودی روان خون همی ریختند. بزد ویسه را قارنی رزمجوی، از او ویسه در جنگ برگاشت رو. فراوان ز جنگاوران کشته شد، ز آوردگه ویسه سرگشته شد. چو بر ویسه آمد ز اختر شکن، نرفت از پسش قارنی رزم زن. بشد ویسه تا پیش افراسیاب، ز دردی پسر دیدگانش پرا. تاخت کردن شماساس و خزروان به زابلستان. سپاهی که از شهر ارمان شدند، به کینه سوی زابلستان شدند. شماساس که از پیش جیهون برفت، سوی سیستان روی بنها تفت. خزروان ابا تیرزن 30,000، ز ترکان بزرگان خنجرگزار. برفتند بیدار تا هیرمند، ابا تیغ و با گرز و بختی بلند. ز بهر پدر زال با سوگ و درد، و گورابه اندر همی دخمه کرد. و شهر اندرون گرد مهراب بود، که روشن روان بود و بیخواب بود. فرستاده آمد از نزد اوی، به سوی شماساس بنهاد روی.
و پیش سراپرده آمد فرود، ز محراب دادش فراوان درود، که بیدار دل شاه توران سپاه، بماناد تا جاودان با کلاه. ز ضحاک تازه است ما را نژاد، بر این پادشاهی نیم سخت شاد. با پیوستگی جان خریدم همه، جز نیست چاره ندیدم همه. کنون این سرای نشستی من است، هم از زابلستان به دستی من است. از ایدر که دستان بشد سوگوار، ز بحر ستودان سام سوار. دلم شادمان شد به تیمار اوی، برانم که هرگز نبینمش روی. زمان خواهم از نامور پهلوان، بدان تا فرستم هیونی دمان. یکی مردی بینادلی پرشتاب، فرستم به نزدیک افراسیاب. مگر که از نهان من آگه شود، سخنهای گوینده کوته شود. نثار فرستم چنان چون سزاست، جز نیست هرچ از دری پادشاست. گر ایدون که گوید که نزدین من آی، جز از پیش تختش نباشم به پای. همه پادشاهی سپارم بدوی، دل خویش را شاد دارم بدوی. تن پهلوان را نیارم برنج، فرستمش هر گونه آگنده گنج. از این سو دل پهلوان را ببست، و از آن سوی بر چاره یازید دست. نوندی برافکند نزدیک زال، که پرنده شو باز کن پر و بال. به دستان بگویان چه دیدی زیکار، بگویش که از آمدن سر مخار. که دو پهلوان ایدر آمد به جنگ، ز ترکان سپاهی چو دشتی پلنگ. دو لشکر کشیدند بر هیرمند، و دینارشان پای کردم به بند. اگر زامدن دمزنی یک زمان، براید همه کامه بدگمان. فرستاده نزدیک دستان رسید، به کردار آتش دلش بردمید. رسیدن زال به مدد مهراب. سوی گرد مهراب بنهاد روی، همی تاخت با لشکر جنگجوی. نیاسود روز و شب از تاختن، چنین تا برآمد بر انجمن. چو مهراب را پای بر جای دید، به سرشندرون دانش و رای دید. به دل گفت که اکنون ز لشکر چه باک، چه پیشم خزروان چه یک مشت خاک. پس آنگه سوی شهر بنهاد روی، چو آمد به شهر اندرون نامجوی. به مهراب گفت ای هوشیوار مرد، پسندیده‌ای در همه کار کرد. کنون من شوم در شب تیرگون، یکی دست یازم بر ایشان به خون. شوند آگه از من که باز آمدم، دل آکنده و کینه ساز آمدم. کمانی به بازو درافکند سخت، یکی تیر بر سان شاخ درخت. نگه کرد تا جای گردان کجاست، خدنگش به چرخندرون راند راست. بینداخت سه جای سه چوب تیر، برآمد خروشیدن دارگیر. چو شب روز گشت انجمن شد سپاه، بدان تیره کردند هر یک نگاه. بگفتند کین تیر زال است و بس،
نراند چنین در کمان هیچ کس. شماساس گفت ای خزروان شیر، نکردی چنین رزم را خیر خیر. نه مهراب ماندی نه لشکر نه گنج، نه از زال بودی بدین گونه رنج. نبودی مگرمان چنین رزمگاه، نه دشمن کشیدی به ما بر سپاه. خزروان چنین گفت کین یک تن است، نه از آهن است و نه آهرمن است. تو از جنگ او دل مدار هیچ تنگ، همکنون بیارم من او را به چنگ. نمانم ورا زنده بر پشت زین، همه نامداران ایران زمین. ببرم سرش را به برنده تیغ، بیارم به مهراب چون تیر میغ. چو خورشید تابان ز گنبد بگشت، خروش تبیره برآمد ز دشت. به شهر اندرون کوس با کرنای، خروشیدن زنگ و هندی درای. دمان زال پوشید ساز نبرد، بر اسپ اندر آمد به کردار گرد. سپاهش نشستند بر پشت زین، سر پرزکین ابروان پرزچین. بیامد سپه را به هامون کشید، سراپرده و پیل بیرون کشید. سپاه اندر آمد به پیش سپاه، شد از گرد هامون چو کوه سیاه. دو لشکر برابر کشیدند صف، ز کین جگر بر لب آورده کف. خزروان دمان با عمود و سپر، یکی تاختن کرد بر زال زر. عمودی بزد بر بر روشنش، شکسته شد آن نامور جوشنش. چو شد تافته شاه زابلستان، برفتند گردان کابلستان. یکی گبر پوشید زال دلیر، به جنگ اندر آمد به کردار شیر. به دست اندرون داشت گرز پدر، سرش گشته پرخشم و پرخون جگر. خزروان بیامد چنان کینه خواه، که شیر خروشان به پیش سپاه. چو دستان برانگیخت گرد نبرد، همانگه خزروان برآمد چو گرد. دمنده چنان بر خزروان رسید، برافراخت آن گرز را چون سزید. بر او حمله آورد چون اژدها، به میدان درون تنگ کردش رها. بزد بر سرش گرزه گاورنگ، زمین شد ز خون همچو پشت پلنگ. بیفکند و بسپرد و زو برگذشت، ز پیش سپاه اندر آمد به دشت. شماساس را خواست کاید برون، نیامد برون کش نجوشید خون. به گرد اندرون یافت گلباد را، به گردن برآورد پولاد را. چون گرز و شمشیر دستان بدید، همی کرد از او خویشتن ناپدید. کمان را به زه کرد زال سوار، خدنگی بدو اندرون راند خار. بزد بر کمربند گلباد بران بند زنجیر پولاد بر. میانش ابا کوهه زین بدوخت، سپه را به گلباد بر دل بسوخت. چو این دو سرافکنده شد در نبرد، شماساس شد بیدل و روی زرد. شماساس و آن لشکر رزمساز،
پراکنده از رزم گشتند باز. پس اندر دلیران زابلستان برفتند با شاه کابلستان. چنان شد ز بس کشته آوردگاه، که گفتی جهان تنگ شد بر سپاه. سوی شاه ترکان نهادند سر، گشاده سلاح و گسسته کمر. شماساس چون در بیابان رسید، زره قارن کاوه آمد پدید. که از لشکر ویسه برگشته بود، به خواری گرامیش را کشته بود. به هم باز خوردند هر دو سپاه، شماساس با قارن کینه خواه. بدانست قارن که ایشان کند، ز زابلستان تاخته برچند. بزد نای رویین و بگرفت راه، به پیش سپاه اندر آمد سپاه. به گردان چنین گفت پس پهلوان، که ای نامداران روشن روان. به نیزه درآیید در کارزار، مگر کاندر آرید زیشان دمار. سواران سوی نیزه بردند دست، خروشان به کردار پیلان مست. نیستان شد از نیزه آوردگاه، ز نیزه نه خورشید پیدا نه ماه. بران لشکر بسته و خسته خورد، به خورشید تابان برآورد گرد. همه هرچه بود لشکر ترک خوار، بکشت و بیفکند در رهگذار. گریزان شماساس با چند مرد، برفتند از آن تیره گرد نبرد. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.